خیلی دیر شد 15 سال بعد از دست تو، اما دست خودم نبود. خدا خواسته بود دیر سر به این دنیا بیایم. اما پدر مگر تو در میان ما نیستی که من از زیر آمدن غمگین باشم؟ من از تو محبت را یاد گرفتم و آموختم که انسان را دوست داشته باشیم و به انسان احترام بگذارم. مادر صداقت و پاکی تو میگوید، مادر میگوید که تو برای خوبی من چقدر کار کردی. تو را دوست دارم پدر. من زینب 11 سال دارم. خیلی بزرگ شدم. مگر نه دیشب تو را خواب دیدم. تو به من گفتی بزرگ شد تا با تو سخن بگویم. من خیلی بزرگ شدم پدر، مگر تو با من سخن نمیگویی؟ دیروز تو را تماشا میکردم. در صفحه تلویزیون بودیم. چقدر من استوار. من از تو استواری و ایستادگی آموختم. از چشمان تو عزت و وقار می‌برم. پدر، من یادگار توام. وقتی مرا صدا می‌زند زینب، حس می‌کنم خون تو رگ‌هایم را پر می‌کند. خونی که در کوچگی و حقارت انسان را بر نمی‌تابد. خونی که به مردم عشق می‌ورزد. پدر، تو در من جاودانه‌ای. تو را همچون قطره‌های خونم دوست می‌دارم. نه پدر، قطره‌های خونم را دوست می‌دارم، چون این قطره‌ها امانت‌های وجود تو در منند. پدر، سلام. زینبم، 16 سال است بی تو در این دنیا زندگی کردم. همان سالی که تو رفتی، فاصله من و تو فاصله یک رفتن و آمدن بود. من شاعرم و مصنع شعرهایم چشمان توست. تو هدیه خدا برای من بودی. تو زیباترین آیه خدا بودی. دریاگونگی تو آرامش بخش لحظات دشوار بود. وفاداری و همت بلند و اعتماد به نفس در تو تفسیر میشد. تو از عدالت و حق میگفتی، دو واژه اهورایی که به بودن آدمی معنا میبخشد. پیام تو نفی نفرت و انحصار و امتیاز بود. تو به من و نسل من یاد دادی که تفکر و تأمل یعنی چه. همه شعر و شعورم را به تو بدهکارم. 4 سال پیش به دنبال کشف بهتر تو حرکت کردم. به شهر تو آمدم. همه جا از بوی تو سرشار است و در هر کوچه صدای گام‌های استوار تو شنیده می‌شود. به گلزار شهدا رفتم و بیرق 10 شهیدی را لمس کردم که همه یادگارهای تو بودند. آدم‌ها آنجا تکه تکه خوابیده بودند، آرام و بی صدا. گویی هر کسی کاری کند کارستان باید خوابی آنچنان آرام و صبور داشته باشد. گفتند که این همه شهید تنها در شب دور از چراغ و نور به خاک رفتند. آنجا را شهر شهیدان یافتم و به من گفتند که این شهر تنها در چند ماه مملو از مهمان شد. مزار تو را نیز یافتم و آنجا با تو درد و دل کردم. رفتم مزار به دنبال گام‌هایی که تو را در فاصله 2 سال و 8 ماه به کابل آورد و دوباره به مزار بود. چه جالب بود نشستن آنجا و سخن گفتن با تو. آنجا اولین بار بود که با تو دیگر نگریستم و که سخن گفتم تا اینکه دلم خالی شد. بعد از تو را قصه گفتم. تو که رفتی من دوباره بی‌پناه شدم. من دختر تو و از نسل تو دوباره به جرم تبدیل شدم.
مادرم را روی جاده ها با شلاق کوفتند. گوش بینی خواهرم را بریدند. مزار و یکاولنگ و شمالی و بامیان را و مسلخ انسان تبدیل کردند. از ما خواستند که یا دوباره مسلمان شویم یا باج دهیم و یا از این سرزمین کوچ کنیم. پدر، چه دشوار بود این همه سالهای رنج را بی تو سر کردن. پدر، اکنون با تو هم. ببین مرا که دیگر اشکی در چشم ندارم. با تو و در تو لبخند میزنم. تو در لبخند من معنا میشوی. پدر، پدر سلام. میخواهم با تو حرف بزنم. پدر، من 19 سالم است. تو که رفتی 3 سال بیشتر نداشتم. حالا من یک نقاشم. در غیبت تو خیال تو را دارم و این را در اسکل رنگهایم پیدا. من زینبم. ما همه زینبیم. نبودی که به من بگویی چرا اسمم را زینب گذاشتی. اما حس کردم میدانستی که خیلی زود من وارث تو و پیام تو میشم. تو با این اسم مرا به تاریخ پیوند زدی و تاریخ را بخشی از وجود ما ساختی. زینب بعد از حسین رسالت پیام شهید را گرفت. ما هم زینبیم، دختران تو، موجهایی در دریای تو. من شمع وجود توام. پدر، اینک دیگر جرم نیستم. مکتب و دانشگاه رفتم و با زندگی و انسان و حق آشنا شدم. سیاست و قدرت دیگر نمیتوانند هراسناک باشند. انحصار و تبعیض هست، اما ریشه هایش از زمین و سنت های این ملک کنده شده است. زن بودن دیگر جرم نیست. انسان بودن دیگر جرم نیست. پیام تو دیگر از ذهن‌ها به واقعیت‌ها انتقال یافته است. پدر، تو همه تابوها را شکستی و به جای آنها عقل و تفکر و شعور را نشان دادی. پدر، تو رابطه مرا با خدا و با خودم باز تعریف کردی. تو خدا را در عزت و کرامت من تفسیر کردی. اکنون صدا و سکوت، نماز و نیایش من همه رنگ بوی خدا دارد. این را تو هدیه کردی پدر. پدر، این شمع را در تو روشن کردم. خواهرانم همه در این شمع روشنند. پدر، سر از مزار پرخون بردار و دخترانت را ببین. همه با بالهایی پرواز می کنند که تو بخشیدی. دیشب فیلم و آن مادری را می دیدم که صدا می زد. همه چیز را از دست داده بود، اما فقط تو را می خواست و غیر از تو هیچ چیز دیگری را نمی خواست. مادر دیگری را دیدم که بر تابوت تو فریاد میزد آه پدر، آه پدر، آه پدر. و اینک پدر، سر از مزار بردار و زینب‌هایت را ببین که نسل در نسل به دنبال تو می آیند و همه در معنای غرقند که تو هدیه کردی. پدر، با ما باش که تو در ما زنده و جاودانه ای. ما همه به تو سلام می دهیم